أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. درباره سیره آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ احزاب صحبت می شد. در خطبه گذشته من معجزه برکت در غذا را بیان کرده بودم. به همین ترتیب واقعی از برکت در خرما نیز یافت می شود. نوشته شده است که مقدار کمی خرما بود که تمام خندق کنندگان خوردند. جزئیات آن به این صورت بیان شده است که روایاتی از زمان غزوه خندق وجود دارد. دختر حضرت بشیر بن سعد نقل می کند که مادرم عمره بنت رواحه مقدار کمی خرما در لباسهایم گذاشت و گفت: دخترم، این را به پدرت و عمویت بده و بگو این صبحانه شماست. او می گوید: من با این خرماها حرکت کردم و در حالی که به دنبال پدر و عمویم می گشتم از کنار رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گذشتم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: ای دختر، این چه چیزی است که همراه توست؟ عرض کردم: یا رسول الله، اینها خرماهایی هستند که مادرم برای پدرم بشیر ابن سعد و عمویم عبدالله ابن رواحه فرستاده است. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: اینها را بیاور و به من بده. من آن خرماها را در هر دو دست مبارک ایشان صلی الله علیه و آله و سلم گذاشتم. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم آن خرماها را روی پارچه‌ای ریختند و سپس آنها را با پارچه‌ای دیگر پوشاندند و به شخصی فرمودند که مردم را برای غذا خوردن دعوت کند. در نتیجه تمام کسانی که خندق را حفر می کردند جمع شدند و شروع به خوردن آن خرماها کردند. خرماها به طور معجزه آسایی زیاد می شدند تا جایی که وقتی همه خوردند خرماها از لبه های پارچه به زمین می ریختند. رویدادهای دیگری نیز از برکت در غذا وجود دارد. عبیدالله بن ابی برده را روایت می کند که ام عامر اشعلیه ظرفی را به خدمت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرستاد که در آن حیث بود. حیث غذایی است که از خرما، روغن و پنیر تهیه می شود. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم در خیمه خود نزد حضرت ام سلمه بودند. حضرت ام سلمه به اندازه نیاز خود از آن خوردند. سپس رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ظرف را برداشته و به بیرون تشریف بردند. منادی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مردم را برای غذا خوردن فرا خواند و اهل خندق از آن خوردند تا اینکه سیر شدند و آن غذا همانند قبل بود، گویی که هیچ از آن کم نشده بود. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام در توصیف مقام سالک که او چنان به خدا نزدیک می شود که گویی آتش رنگ آهن را چنان در خود پنهان می کند که به ظاهر جز آتش چیزی دیده نمی شود و این مرتبه لقا نامیده می شود. می فرمایند در این درجه لقا توصیف سالک و کسانی که به لقا می رسد بیان می شود. سپس می فرمایند در این درجه لقا گاهی از انسان اموری صادر می شود که فراتر از توانهای بشری به نظر می رسد و رنگ قدرت الهی را در خود دارد، مانند آنچه
سید و مولای ما سید الرسول حضرت خاتم الانبیا صلی الله علیه و سلم در جنگ بدر انجام دادند. هنگامی که مشتی سنگریزه به سوی کفار پرتاب کردند و آن مشت نه به واسطه دعایی بلکه با قدرت روحانی خود پرتاب شد، اما آن مشت قدرت الهی را نشان داد و تأثیر خارق العاده‌ای بر سپاه دشمن گذاشت، به طوری که هیچ کس از آنها نبود که چشمانش از آن تأثیر نپذیرفته باشد و همه مانند کوران شدند. چنان سراسیمگی و پریشانی در میان آنها ایجاد شد که مانند مستها شروع به فرار کردند. و معجزات بسیار دیگری از این قبیل نیز وجود دارد که حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم صرفاً به عنوان قدرت ذاتی خود نشان دادند که همراه با آنها هیچ دعایی نبود. چندین بار آب اندکی را که تنها در یک پیاله بود با فرو بردن انگشتان خود در آن آب چنان زیاد کرد که تمام لشکر و شتران و اسبان از آن آب نوشیدند و باز هم آن آب به همان مقدار اولیه باقی ماند. و چندین بار با گذاشتن دست بر 2 یا 4 قرص نان هزاران گرسنه و تشنه را از آنها سیر کرد و گاهی با برکت دادن به اندکی شیر با لبان خود شکم گروهی را از آن پر کرد و گاهی با ریختن آب دهان خود در چاه آب شور یعنی آب تلخ و نمکین آن را بسیار شیرین ساخت و گاهی با گذاشتن دست خود بر مجروحان سخت یعنی زخمی ها آنها را شفا داد. گاهی با برکت دست خود چشمهایی را که به دلیل آسیب جنگی از حدقه بیرون آمده بودند دوباره به حالت طبیعی برگرداند. همچنین بسیاری کارهای دیگر را با قدرت شخصی خود انجام داد که با نیروی پنهان الهی آمیخته بود. در جریان حفر خندق وضعیت منافقان و مؤمنان نیز توصیف شده است. جزئیات آن به این شرح است. ابن اسحاق نوشته است که بسیاری از منافقان در کار رسول الله صلی الله علیه و سلم و مسلمانان سستی کردند و کار اندکی انجام می‌دادند و بدون اطلاع دادن به رسول الله صلی الله علیه و سلم و بدون کسب اجازه به خانه می‌رفتند و هنگامی که مسلمانی با نیازی مواجه می‌شد به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عرض می‌کرد و اجازه رفتن می‌خواست. این وضعیت مؤمنان بود. منافقان بدون پرسش می‌رفتند، اما مؤمنان با اجازه می‌رفتند و رسول الله صلی الله علیه و سلم به آنها اجازه می‌داد و به محض اینکه نیازشان برآورده می‌شد باز می‌گشتند. جزئیات آمادگی رسول الله صلی الله علیه و سلم برای جنگ نیز بیشتر شرح داده شده است. در آن نوشته شده است که طبق روایات خندق 3 روز قبل از ورود لشکر ابوسفیان آماده شده بود. اکنون طبق برنامه کودکان و جوانانی که در خندق کار می‌کردند نیز به سوی قلعه‌های فرستاده شدند که زنان برای حفاظت به آنجا منتقل شده بودند. البته به کسانی که 15 سال سن داشتند اجازه داده شد که اگر می‌خواهند اینجا بمانند یا اگر می‌خواهند به قلعه‌ها بازگردند. از میان جوانانی که اجازه شرکت در جنگ به آنها داده شد میتوان به حضرت عبدالله بن عمر، حضرت زید بن ثابت، حضرت ابو سعید خدری و حضرت براء بن عازب اشاره کرد. طبق روایات ابن هشام رسول الله صلی الله علیه و سلم ابن ام مکتوم را به عنوان جانشین خود در مدینه تعیین کردند و ایشان صلی الله علیه و سلم در مقابل کوه سلع اردو زدند. سلع کوهی است در شمال مدینه که گفته می شود امروزه در فاصله تقریباً 500 متری مسجد نبوی قرار دارد. آن حضرت صلی الله علیه و سلم این کوه را پشت سر خود و خندق را در مقابل خود قرار دادند و لشکر ایشان صلی الله علیه و سلم نیز آنجا مستقر بودند و برای رسول الله صلی الله علیه و سلم خیمه ای از چرم برپا شد. پرچم مهاجرین به حضرت زید بن حارثه و پرچم انصار به حضرت سعد بن عباده داده شد. مورخان در مورد تعداد مسلمانان روایات بسیار متفاوتی نقل می کنند.
برخی معتقدند این تعداد از 900 نفر بیشتر نبود. برخی دیگر آن را 700 نفر می دانند. عده‌ای 2000 و گروهی دیگر 3000 نفر ذکر کرده اند. در منابع مختلف تعداد مسلمانان متفاوت بیان شده است. مورخان در بیان این تعداد با مشکلات زیادی روبرو شده اند. آنها هنگام ذکر این تعداد یک روایت را ترجیح می دهند و سایر روایات را نادرست می شمارند. اما حضرت مصلح موعود رضی الله عنه با کمال فراست به جای نادرست خواندن هیچ یک از روایات با تطبیق تمام این روایات بیان می فرمایند که این روایات با یکدیگر سازگاری دارند. چگونه؟ ایشان می فرمایند که در مورد تعداد لشکر مسلمانان در این موقعیت بین مورخان اختلاف شدیدی وجود دارد. برخی تعداد این لشکر را 3000 نفر نوشته‌اند، برخی دیگر 1200 یا 1300 نفر و عده‌ای 700 نفر ذکر کرده‌اند. این اختلاف آنقدر بزرگ است که به ظاهر تأویل آن دشوار به نظر می رسد و مورخان نتوانستند آن را حل کنند. اما من حقیقت آن را دریافتم و آن این است که هر سه نوع روایت درست هستند. قبلا گفته شده که در جنگ احد پس از بازگشت منافقین لشکر مسلمانان تنها شامل 700 نفر بود. جنگ احزاب تنها 2 سال بعد از آن رخ داد و در این مدت هیچ قبیله بزرگی اسلام نیاورده و در مدینه ساکن نشده بود. پس محال است که به یک باره 700 نفر به 3000 نفر تبدیل شده باشند. امکان ندارد که این 700 نفر ناگهان 3000 نفر شده باشند در حالی که از خارج هم کسی نیامده بود. از طرف دیگر این نیز منطقی نیست که تا 2 سال بعد از احد با وجود پیشرفت اسلام تعداد مسلمانان قادر به جنگ همانقدر باقی مانده باشد که در زمان احد بود. حتما تعدادشان تا حدی افزایش یافته بود. بنابراین پس از این 2 انتقاد آن روایتی درست به نظر می رسد که می گوید مسلمانان قادر به جنگ در زمان جنگ احزاب حدود 1200 نفر بودند. حال این سوال باقی می ماند که چرا برخی 3000 و برخی دیگر 700 نفر نوشته‌اند. پاسخ این است که این 2 روایت در شرایط مختلف و تحت دیدگاه‌های متفاوت بیان شده اند. جنگ احزاب 3 بخش داشت. یک بخش آن زمانی بود که هنوز دشمن در برابر مدینه نیامده بود و خندق در حال حفر شدن بود. در این کار حداقل خدمت حمل خاک را کودکان نیز می توانستند انجام دهند و برخی زنان نیز می توانستند در این کار کمک کنند. پس تا زمانی که کار حفر خندق ادامه داشت تعداد لشکر مسلمانان 3000 نفر بود. اما در این تعداد کودکان نیز شامل بودند و با توجه به شور و اشتیاق زنان صحابی می توانیم بگوییم که در این تعداد برخی زنان نیز حضور داشتند که اگرچه کار حفر خندق را انجام نمی دادند اما در کارهای جانبی مشارکت می کردند. این فقط تصور من نیست. شما می فرمایید این تنها تصور من نیست بلکه تاریخ نیز این نظر مرا تایید می کند. چنانچه نوشته شده است که وقتی زمان حفر خندق فرا رسید همه پسران نیز جمع‌آوری شدند و تمام مردان چه بزرگ و چه کوچک کار حفر خندق یا کمک در آن را انجام می‌دادند. سپس هنگامی که دشمن آمد و جنگ آغاز شد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به تمام پسرانی که کمتر از 15 سال سن داشتند دستور داد که بروند و به آنهایی که 15 سال یا بیشتر داشتند اجازه داد که بمانند یا بروند. از این روایت مشخص می شود که در زمان حفر خندق تعداد مسلمانان بیشتر بود و در زمان جنگ کمتر شد، زیرا به افراد نابالغ دستور داده شده بود که برگردند. پس روایاتی که از 3000 نفر یاد کرده‌اند تعداد افراد در زمان حفر خندق را نشان می دهد که شامل کودکان خردسال نیز بوده است و همانطور که من با قیاس بر دیگر جنگ ها نتیجه گرفتم تعدادی زن نیز حضور داشتند، زیرا در روایات مربوط به سایر جنگ ها می بینیم که
زنان نیز شرکت می کردند. اما تعداد 1200 نفر مربوط به زمانی است که جنگ آغاز شده بود و تنها مردان بالغ باقی مانده بودند. حال این سوال باقی میماند که آیا روایت سومی که از 700 سرباز سخن میگوید نیز صحیح است؟ کاهش از 3000 به 1200 را پذیرفتم. اکنون باید بررسی کنیم که آیا روایت 700 نفری نیز صحیح است؟ پاسخ این است که این روایت را ابن اسحاق مورخ نقل کرده است که مورخی بسیار معتبر و ابن حزم عالمی برجسته آن را با قوت تأیید کرده است. بنابراین در مورد این روایت نیز نمیتوان تردید کرد. این روایت نیز صحیح خواهد بود و تأیید این روایت به این صورت نیز می شود که با بررسی بیشتر تاریخ مشخص می گردد که وقتی در طول جنگ بنی غریزه به لشکر کفار پیوستند و قصد کردند که ناگهان به مدینه حمله کنند و راز نیتهای آنها فاش شد، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حفاظت از آن جهت مدینه را نیز ضروری دانست که بنی غریزه در آن سمت بودند و قبلا آن سمت با این تصور بدون محافظت رها شده بود که بنی غریزه متحدان ما هستند و اجازه نخواهند داد دشمن از این سمت وارد شود. از تاریخ مشخص می شود که وقتی خبر خیانت بنی غریزه معلوم شد و وقتی که خبر جدایی و فریب آنها معلوم شد، از آن جایی که زنان به اعتماد بنی غریزه در آن منطقه‌ای که قلعه های بنی غریزه بود نگهداری می شدند و بدون محافظت بودند، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اکنون حفاظت از آنها را ضروری دانست و دو لشکر از مسلمانان آماده کرده و در هر دو بخش محل اقامت زنان مستقر فرمودند. مسلم ابن اسلم را با 200 صحابه در یک مکان مستقر کردند و زید ابن حارثه را با 300 صحابه در مکان دیگر گماشتند و دستور دادند که در فاصله های کوتاه با صدای بلند تکبیر بگویند تا معلوم شود که زنان در امان هستند. این روایت مشکل ما را که چرا ابن اسحاق در جنگ خندق از 700 سرباز سخن گفته است حل می کند. زیرا وقتی از 1200 سرباز 500 سرباز برای حفاظت از زنان فرستاده شدند، لشکر 1200 نفری تنها به 700 نفر کاهش یافت و بدین ترتیب اختلاف شدیدی که در تاریخ‌ها در مورد تعداد سربازان جنگ خندق وجود داشت حل شد. جزئیات رسیدن مشرکان به مدینه و وقایع پس از آن نیز بیان شده است که ارتش قریش مکه و دیگر قبایل تحت فرماندهی ابو سفیان به مدینه رسیدند و اطراف مدینه اردو زدند. میرزا بشیر احمد صاحب جزئیات آن را چنین بیان کرده است که تقریباً 20 روز یا طبق روایتی دیگر 6 شبانه روز تلاش مداوم صبح و شب این خندق طولانی به اتمام رسید و این تلاش و زحمت غیر معمول صحابه را کاملا خسته کرد. اما به محض اینکه این کار به پایان رسید، لشکر یهودیان و مشرکین عرب مست از نشأه تعداد و قدرت خود در افق مدینه نمایان شد. ابتدا ابو سفیان به سمت کوه احد حرکت کرد، اما آن مکان را خالی و متروک یافت. پس به سمتی از مدینه روی آورد که برای حمله به شهر مناسب بود. اما اکنون در مقابل آن خندق حفر شده بود. هنگامی که لشکر کفار به این محل رسید، با دیدن خندق در مسیر خود همگی حیران و پریشان شدند و مجبور شدند در میدان باز آن سوی خندق اردو بزنند. از سوی دیگر حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم نیز با خبر از نزدیک شدن لشکر کفار همراه با 3000 مسلمان از شهر خارج شدند و به نزدیکی خندق رسیدند. ایشان اردوگاه خود را بین شهر و خندق برپا کردند، در حالی که کوه سلع را پشت سر خود قرار دادند. و از آنجا که خندق چندان عریض نبود و قطعاً بخش‌هایی وجود داشت که سواران قوی و هوشیار می توانستند از آن بپرند و به سمت شهر بیایند و سپس حفاظت از آن قسمت‌های اطراف مدینه که خندق نداشت و تنها خانه‌ها
و باغ‌ها و صخره‌های نامنظم مانع بودند نیز ضروری بود تا دشمن نتواند از این سمت به خانه‌ها آسیب برسانند یا با حیله دیگر در قالب گروه‌های کوچک به شهر حمله ور شود. از این رو حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم صحابه را به دسته‌های مختلف تقسیم کرده و در بخش‌های مختلف خندق و دیگر نقاط مناسب اطراف مدینه پست‌های نگهبانی برقرار نمودند و تأکید فرمودند که چه روز باشد و چه شب این نگهبانی‌ها هرگز نباید سست یا غافل شوند. از سوی دیگر وقتی کفار دیدند که به دلیل مانع خندق جنگ منظم در میدان باز یا حمله عمومی به شهر غیر ممکن شده است، آنها نیز مدینه را به شکل محاصره در بر گرفتند و شروع به جستجوی فرصتی برای بهره برداری از بخش‌های ضعیف خندق کردند. به هر حال وقتی دشمن در عبور از خندق ناکام ماند، به نیرنگ‌های دیگری متوسل شد. جزئیات این امر در تاریخ چنین بیان شده است که مشرکین مدینه را از هر 4 طرف محاصره کردند، اما با وجود تلاش کامل نتوانستند از هیچ نقطه خندق عبور کنند و نتوانستند آشکارا به مسلمانان حمله کنند. با دیدن این وضعیت ناچاری و درماندگی، ابو سفیان و حیی بن اخطب رهبر بنی نضیر و دیگران توطئه دیگری را طراحی کردند تا به هر طریقی قبیله یهودی بنی غریظه را که در داخل مدینه حضور داشت متقاعد کنند که پیمان خود با مسلمانان را بشکنند و به آنها بپیوندند و از درون به ساکنان مدینه حمله کنند. بنابراین برای اجرای این توطئه هولناک حیی بن اخطب نزد کعب بن اسد غرضی رهبر بنی غریظه رفت. هنگامی که کعب از آمدن او باخبر شد، دروازه قلعه را بست. حیی درخواست ورود کرد، اما کعب از باز کردن دروازه خودداری کرد. حیی با صدای بلند گفت: ای کعب، نابود شوی، در را باز کن. کعب گفت: ای حیی، تو مرد نحسی هستی. من با محمد صلی الله علیه و آله و سلم پیمان بستم. من این عهد را نخواهم شکست و همواره محمد صلی الله علیه و آله و سلم را صادق و وفادار به پیمانهایش یافتم. از یک سو این سخن را گفت، اما بعداً تغییر موضع داد. سپس گفت: در را باز کن، میخواهم با تو سخنانی بگویم. کعب گفت: به خدا سوگند چنین نخواهم کرد. اما پس از کمی بحث سرانجام کعب در را گشود. حیی گفت: ای کعب، نابود شوی، من برای تو عزت زمانه و دریایی خروشان آوردم. من برای تو سران و بزرگان قریش را آوردم. و او جزئیات تمام قبایلی را که با سپاهیان خود از هر سو مدینه را محاصره کرده بودند شرح داد و همچنین گفت: ما با یکدیگر عهدی محکم بسته ایم که از اینجا بدون نابودی کامل محمد صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش باز نخواهیم گشت و ما در این کار موفق می شدیم اگر این خندق سد راه ما نمی شد. اما با شنیدن تمام این سخنان کعب رئیس بنی غریظه همچنان حاضر به شکستن پیمان نشد و گفت: به خدا سوگند تو برای من ذلت زمانه و ابری بیباران آورده ای. این ابر فقط رعد و برق نشان می دهد و هیچ چیزی در آن نیست. ای حیی، نابود شوی، مرا به حال خود واگذار، زیرا من همواره محمد صلی الله علیه و آله و سلم را راستگو و وفادار به عهد یافتم. او مدام تکرار می کند که حضرت صلی الله علیه و آله و سلم صادق و به عهد خود وفادار است. ایشان نه بر ما اجباری می کنند و نه در دین ما مداخله‌ای می نمایند. او بهترین همسایه ماست. پس تو بازگرد، مبادا سرنوشت ما نیز همان شود که پیش از ما بر شما گذشت. اما حیی همچنان کعب را می فریفت و اغوا می کرد تا آنجا که از رنجها و مصیبتهای قبیله خود و بنی قنقاع سخن گفت و اینکه تمام این سختی‌ها به سبب مسلمانان بر آنها وارد شده است، تا آنکه سرانجام وی
در نرم کردن دل کعب موفق شد و کعب نیز بالاخره فریب سخنانش را خورد. طبیعت پیمان شکنی او غالب آمد و به هویه گفت خب آنگاه تکلیف ما چه خواهد شد؟ هویه در پاسخ گفت نگران نباش، در چنین صورتی من همراه تو وارد قلعه خواهم شد و هر مصیبتی که بر تو وارد شود بر من نیز وارد خواهد شد. پس از این گفتگوی طولانی سرانجام کعب بن اسد پیمانی را که با رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بسته بود شکست. در این موقع عمرو بن سودا همراه کعب او را موعظه و نصیحت کرد و او را از عمل زشتش ترساند و پیمان محکم رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را به یادش آورد و به او گفت اگر به محمد صلی الله علیه و آله و سلم کمک نمی کنی پس او و دشمنانش را به حال خود رها کن، اما با پیمان شکنی به مهاجمان مخالف نپیوند. اما کعب این را رد کرد. با دیدن این وضعیت تعدادی از افراد بنی غریزه که نیک سرشت بودند از میان یهودیان نزد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رفتند و اسلام آوردند. هنگامی که حضرت عمر بن خطاب از پیمان شکنی بنی غریزه آگاه شد به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اطلاع داد. پس از آن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سعد بن معاذ و سعد بن عباده را فرستاد. این دو سران قوم خود بودند و همراه آنها عبدالله بن رواحه و خوات بن جبیر را نیز فرستاد. طبق روایتی اسید بن حضیر را نیز با آنها فرستاد و فرمود بروید و ببینید آیا خبری که درباره این قوم به ما رسیده است صحیح است یا خیر. اگر این خبر درست باشد آن را در حضور همه اعلام نکنید، بلکه با اشاره و کنایه به من بفهمانید که این خبر صحیح است. و اگر آنها به این پیمان پایبند باشند و این خبر دروغ باشد آشکارا در حضور همه اعلام کنید. پس این هیئت نزد بنی غریزه رفت. آنجا وقتی با کعب و همراهانش صحبت کردند چهره‌هایشان تغییر کرده بود. وقتی به کعب گفته شد که شما با محمد صلی الله علیه و آله و سلم پیمان بسته اید، او با تحقیر بسیار گفت کدام رسول؟ ما هیچ پیمانی نداریم. من این پیمان را چنان شکستم که بند کفشم را می شکنند. طبق روایت در این موقع بین طرفین سخنان تندی نیز رد و بدل شد. به هر حال این هیئت بازگشت و با اشاره این موضوع را به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کردند. در چنین لحظات عصبی و حیرت انگیز رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پس از مدتی سکوت فرمودند هیچ تأثیری بر آنها نداشت. یک انسان عادی اعصابش خرد میشد. ایشان فرمودند ابشروا یا معشر المؤمنین بنصر الله تعالی و عونه. ای گروه مؤمنان به یاری و نصرت خداوند متعال بشارت باد. سپس فرمودند من یقین دارم زمانی خواهد آمد که من خانه کعبه را طواف خواهم کرد و کلیدهای آن در دستانم خواهد بود و کسری و قیصر قطعا هلاک خواهند شد و اموالشان در راه خدا خرج خواهد شد. حضرت میرزا بشیر احمد در رابطه با خیانت بنی غریزه بیان کردند ابو سفیان این نیرنگ را به کار برد که به حویه ابن اخطب رئیس یهودی قبیله بنی نظیر دستور داد در پوشش تاریکی شب به سمت قلعه بنی غریزه برود و با رئیس آنها کعب بن اسد متحد شده و تلاش کند بنی غریزه را با خود همراه سازد. بنابراین حویه بن اخطب فرصتی یافت و به خانه کعب رسید. در ابتدا کعب از شنیدن سخنان او امتناع کرد و گفت ما با محمد صلی الله علیه و آله و سلم عهد و پیمان داریم و محمد صلی الله علیه و آله و سلم همیشه به عهد و پیمان خود با وفاداری عمل کرده است. بنابراین من نمیتوانم به او خیانت کنم. اما حویه چنان باغ سبزی به او نشان داد و چنان او را از نابودی قریب الوقوع اسلام مطمئن ساخت و عهد خود را که تا زمانی که اسلام را نابود نکنیم
از مدینه باز نخواهیم گشت با چنان شدت و حدتی بیان کرد که سرانجام او راضی شد و بدین ترتیب وزن قدرت بنی غریزه نیز به وزن آن کفه‌ای افزوده شد که از قبل بسیار سنگین بود. یعنی تعداد آن کافران از پیش بسیار زیاد بود و اکنون وزن دیگری بر آن افزوده شد که همان پیمان شکنی یهودیان بود. هنگامی که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم از این خیانت خطرناک بنی غریزه آگاه شدند، ابتدا 2-3 بار زبیر بن عوام را مخفیانه برای کسب اطلاعات فرستادند و سپس به طور رسمی سعد بن معاذ و سعد بن عباده رؤسای قبایل اوس و خزرج و برخی دیگر از صحابه با نفوذ را به عنوان یک هیئت به سوی بنی غریزه روانه کرد و به آنها تأکید فرمود که اگر خبر نگران کننده‌ای باشد پس از بازگشت آن را آشکارا بیان نکنند، بلکه با اشاره و کنایه عمل کنند تا در میان مردم نگرانی ایجاد نشود. هنگامی که این افراد به مساکن بنی غریزه رسیدند و نزد رئیس آنان کعب بن اسد رفتند، آن بدبخت با نهایت غرور با آنان برخورد کرد و هنگامی که سعدین از پیمان سخن گفتند، او و افراد قبیله‌اش با خشم گفتند: بروید، میان محمد صلی الله علیه و آله و سلم و ما هیچ پیمانی نیست. با شنیدن این کلمات هیئت صحابه از آنجا برخاست و رفت و سعد بن معاذ و سعد بن عباده به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفته و به شیوه مناسب ایشان را از اوضاع مطلع کردند. برخی افراد حتی جوانان ما نیز با شنیدن سخنان دیگران سوال می کنند که چرا در آن زمان بر بنی غریزه این ظلم روا داشته شد. آنها پیمان را شکسته بودند و به همین دلیل مجازات شدند. هیچ ظلمی از جانب آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم بر آنها روا نشد. به هر حال در این باره جزئیات بیشتری نیز وجود دارد و حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نیز به تفصیل آن را بیان کردند. ان شاء الله در آینده به شرح آن خواهم پرداخت. امروز اجتماع خدام الاحمدیه نیز آغاز می شود. خدام بکوشند تا از این برنامه به طور کامل بهره‌مند شوند. اگرچه پیشبینی هوا این است که احتمالاً باران ادامه خواهد داشت، اما به هر حال خداوند متعال فضل فرماید و برنامه‌های آنها به راحتی برگزار شود. خدام در این روزها تلاش کنند تا معیارهای روحانی و علمی خود را نیز ارتقا دهند. به دعاها و صلواتی که من به آن متوجه ساخته و تأکید کرده بودم در این روزها توجه ویژه‌ای داشته باشند و همواره آنها را تکرار کنند. خداوند متعال همه را از هر گونه حمله شیطانی محافظت فرماید. امروز نماز میت غایب چند نفر نیز خواهم خواند. ذکر خیر آنها را می کنم. اولین ذکر خیر مربوط به جناب حبیب الرحمن زیروی از ربوه است که در روزهای گذشته در سن 73 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خداوند متعال موسی و وقف زندگی بودند. نام پدرشان صوفی خدابخش زیروی بود. نفوذ احمدیه در خانوادهشان از طریق پدرشان صوفی خدابخش صورت گرفت که در سال 1928 سعادت بیعت به دست حضرت مصلح موعود رضی الله عنه را کسب کرد. جناب حبیب الرحمن تحصیلات ابتدایی را به پایان رساند و سپس از دانشگاه پنجاب در رشته کتابداری مدرک کارشناسی ارشد دریافت کرد. در سال 1981 زندگی خود را وقف کردند و وقف ایشان پذیرفته شد. سپس در سال 1981 به عنوان کتابدار دستیار منصوب شدند. بعد از آن نیز به مدت 3-4 سال توفیق خدمت به عنوان مسئول کتابخانه خلافت را یافتند. سپس ایشان در نظارت اشاعت منصوب شدند و بعد از آن در بنیاد طاهر مشغول به کار شدند و در آن زمان به عنوان معاون ناظر دیوان احمدیه توفیق خدمت یافتند. در خدام الاحمدیه نیز فرصت خدمات مختلفی به عنوان محتمم به ایشان داده شد. در انصارالله نیز به عنوان قائد مرکزی توفیق خدمت یافتند.
ایشان با تلاش فراوان سیره حضرت مسیح موعود علیه السلام را که توسط حضرت مصلح موعود رضی الله عنه بیان شده بود از کتاب‌های مختلف جمع‌آوری کرده و کتابی تألیف کردند که با نام تذکار مهدی منتشر شده است. علاوه بر این ایشان روی چندین پیشنویس کار می‌کردند که برخی از آنها در مراحل مختلف قرار دارند. خداوند متعال به ایشان یک پسر و 2 دختر عطا فرمود. ایشان ارتباط بسیار نزدیکی با خلافت داشتند. شخصیتی آرام و متمرکز بر وظایف خود بودند. هر خدمتی که به ایشان سپرده میشد به بهترین نحو انجام میدادند. همواره حق وقف را ادا میکردند و با شور و اشتیاق کار میکردند. شخصیتی بسیار اجتماعی و خوشمشرب داشتند. خداوند متعال با ایشان به مغفرت و رحمت رفتار کند و به فرزندانشان نیز توفیق پایداری بر نیکی‌ها عطا فرماید. ذکر دوم مربوط به دکتر سید ریاض الحسن که ایشان نیز در روزهای گذشته وفات یافتند. به فضل خداوند متعال موصی بودند. ایشان فرزند بریگادیر دکتر ضیاء الحسن بودند. سپس زندگی خود را وقف کردند و به عنوان پزشک به خدمت مشغول بودند. از سنین پایین در حال خدمت به جماعت بودند. تحت مجلس نصرت جهان توفیق خدمت گسترده‌ای به مدت بیش از 20 سال در اوگاندا، کنیا، گامبیا و پاکستان به ایشان عطا شد. پس از چندین سال خدمت در کنیا برای آموزش تخصصی و جراحی عمومی از کنیا به پاکستان اجازه خواستند و به آنجا رفتند و چندین دیپلم و گواهینامه پزشکی کسب کردند. همچنین توفیق تدریس آناتومی به پزشکیان در دانشگاه پزشکی نیز به ایشان داده شد. پزشک ماهر و توانمندی بودند. به دانشجویان محلی گامبیا کمک مالی می‌کردند. آنها را در رابطه با تحصیلات حمایت می‌نمودند. در یافتن کار به آنها کمک می‌کردند و همیشه آماده کمک مالی به فقرا و نیازمندان بودند. یکی از ویژگی‌های بزرگ ایشان این بود که بسیار اهل دعا و نماز و تهجد بودند. از جوانی عادت به تهجد داشتند. آشنایان ایشان می‌نویسند که بسیار خوش برخورد، با بیماران مهربان و دلسوز و مهرورز بودند. انسانی پرتلاش، پرشور و متوکل به خدا بودند. دعاگو و نمونه‌ای از شفقت بر مردم بودند. در شخصیت ایشان فروتنی، تواضع و اشتیاق بی‌پایان به خدمت وجود داشت. بسیار خوش اخلاق بودند. به وقف زندگی بسیار احترام می‌گذاشتند. خداوند متعال با مرحوم به مغفرت و رحمت رفتار فرماید. ذکر خیر سوم مربوط به جناب پروفسور عبدالجلیل صادق صاحب روه است که در روزهای گذشته در سن 80 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان نیز به فضل خداوند متعال موصی بودند. ایشان فرزند جناب قریشی عبدالغنی روه بودند. احمدیه در خانواده ایشان از طریق پدر بزرگشان حضرت میان قطب الدین صاحب از گولیکی منطقه گجرات و پدر بزرگ مادریشان حضرت مولوی محمد عثمان امیر جماعت دیر غازی خان وارد شد. جناب جلیل صادق کارشناسی ارشد علوم سیاسی را به پایان رساندند و سپس در سال 1964 به عنوان استاد در کالج تعلیم الاسلام منصوب شدند. در سال 1966 کارشناسی ارشد زبان انگلیسی را نیز به پایان رساندند و سپس به طور رسمی در بخش انگلیسی کالج تعلیم الاسلام استخدام شدند. به مدت 39 سال متوالی به طور منظم تدریس کردند. من نیز از شاگردان ایشان در کالج بودم. در حین تدریس استادی بسیار آرام و با محبت بودند. با دانشجویان رابطه بسیار خوبی داشتند و به آنان احترام می‌گذاشتند. پس از بازنشستگی در سال 2003 ایشان زندگی خود را وقف کردند و به عنوان مسئول بخش تربیت و ثبت صدر انجمن احمدیه منصوب شدند که در آنجا معاون ناظر بودند. در مجلس خدام الاحمدیه در مکانهای مختلف به عنوان محتمم توفیق خدمت یافتند. همچنین رئیس مجلس صحت پاکستان بودند. سپس از سال 1983 در قضای مرکزی پاکستان نیز قاضی بودند. توفیق ریاست محله خود را نیز یافتند. 2 دختر و 1 پسر دارند. نویسندگان درباره ایشان میگویند و بسیار درست میگفتند که انسانی بسیار نفیس الطبع و درویش صفت بودند. ایشان اغلب سکوت را ترجیح میدادند، اما هنگامی که سخن میگفتند همیشه پس از تفکر و سنجش و بررسی سخن میگفتند. پاکسیره و بردبار بودند. در کار دیگران بیجا دخالت نمیکردند. هر جا که نیاز بود حتما مشورت خوبی میدادند. کارهای نیک را تشویق میکردند.
و اگر گاهی از کسی آزاری می‌دیدند شکایت نمی‌کردند. شخصیتی بسیار صبور، شاکر و قانع داشتند. به احباب نیازمند به طور مستمر و پنهانی کمک مالی می‌کردند. با خلافت ارتباط بسیار عمیقی داشتند و به طور منظم نامه می‌نوشتند. روابط خانوادگیشان نیز بسیار خوشایند بود. در خانه نیز حق همسر و والدین را به خوبی ادا می‌کردند. حتی برادرشان می‌نویسد که بسیار به فکر برادران و خواهران بودند و خدمت به آنان را وظیفه بزرگ می‌دانستند. ذکر بعدی مربوط به جناب استاد منیر احمد از جهنگ است. ایشان نیز در روزهای گذشته در سن 82 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان نیز به فضل خداوند متعال موصی بودند. پدرشان جناب غلام محمد در سال 1930 با حضرت خلیفه دوم رضی الله عنه بیعت کرده بودند. استاد احمدی زاده بودند. در خدام الاحمدیه و انصار به مدت 40 سال فرصت خدمت یافتند. قائد منطقه و ناظم منطقه جهنگ بودند. سپس وقتی چنیوت منطقه شد، آنجا نیز این مسئولیت را داشتند. خادم سلسله بسیار مخلص و فداکار بودند و وجودی نافع الناس داشتند. به عنوان معلم مدرسه ابتدایی در جهنگ خدمت می کردند و هزاران شاگرد دارند که به ایشان بسیار احترام می گذارند. همواره به کمک مردم می شتافتند. برای رفتن به دفاتر دولتی آنها به طور خاص برای احمدی ها کار می کردند و نه تنها در کارها به آنها کمک می کردند بلکه آنها را به خانهشان می آوردند و از آنها پذیرایی می کردند. دایره روابط عمومیشان بسیار گسترده بود و از تمام این روابط برای خدمت به جماعت و دوستان جماعت استفاده می کردند، نه اینکه از آن برای منافع شخصی بهره ببرند. برای رفاه و خدمت به زندانیان، چه زندانیان جماعتی و چه غیر جماعتی، همواره آماده بودند. با کارکنان زندانها روابط شخصی داشتند که از آنها برای بهبود وضعیت زندانیان جماعتی استفاده می کردند. در زمینه فراهم کردن امکانات در زندانها روابط گسترده‌ای داشتند. وقتی ما در زندان بودیم او به من و همراهانم نیز خدمت بزرگی کرد و در این مدت به دلیل روابط شخصی با زندانبان برخی امکانات را نیز برای ما فراهم کرد که معمولاً برای زندانیان عادی فراهم نمی شود. به فضل خداوند متعال این طور نبود که فقط به شخص خاصی خدمت کند، چه احمدی فقیر باشد چه ثروتمند. همیشه آماده خدمت به همه بود و به طور کلی نیز برای رفاه زندانیان کار می کرد. او به قادیان نیز علاقه زیادی داشت. تقریباً هر سال به قادیان می رفت و در آنجا در وظایف نیز شرکت می کرد و هنگامی که نمایندگان مرکزی منطقه‌اش به سفر می رفتند در منطقه‌شان نیز با آنها همکاری کامل می کرد. یک پرونده نیز در سال 1988 علیه او به اتهام توزیع بروشورها تشکیل شد، اما در نهایت این پرونده مختومه شد. خداوند متعال با او با بخشش و رحمت رفتار کند و درجاتش را بالا ببرد. او فرزندی نداشت. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.